سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه و روز خوب و خوشی داشته باشید. امروز یه خبر خوشحال کننده دارم برای اکثر شما، شاید همه شما که دوست ندارید رژیم بگیرید، دوست دارید هرچی که میخواید رو بخورید و خوش‌اندام بمونید، چاق نشید. اون خبر خوشحال کننده اینه که وقتی میرید سر یخچال برای خوردن، یه صندلی هم برای نشستن با خودتون ببرید. این جمله خیلی به شما احساس خوبی میده، نه؟ این جمله اسم یک کتابیه درباره روانشناسی چاقی به نوشته خانم جینن راس که چندین سال جزو کتاب‌های پرفروش شده. توی این کتاب نویسنده به جنبه‌های کم کردن وزن و موضوع بدنشناسی میپردازه و میخواد به ما حس خوبی بده درباره بدنمون و اینکه رژیم نگیریم. فکر کنم از روی اسم کتاب تا حدودی متوجه شده باشین که توی این کتاب راجع به چی میخواد صحبت بکنه. خانم جینن راس جزو پیشگامان ضد رژیم لاغریه، یعنی با رژیم های لاغری از هر نوعش مخالفه و میگه که هر کاری، توی پیشگفتار کتابم میگه هر کاری که میخواید بکنید فقط رژیم نگیرید. معتقده که رژیم به بدن ما آسیب میزنه. چرا؟ میگه که شما اگر با بدنتون دوست باشید، اگر بدنتون رو بشناسید، به راحتی میتونید اندام متناسب خودتون رو داشته باشید. توی این کتاب اشاره میکنه به این که ما دو نوع گرسنگی داریم، یه نوع گرسنگی فیزیکی و یه نوع گرسنگی احساسی. گرسنگی فیزیکی گرسنگی هستش که شما واقعا گشنتون میشه، واقعا احساس گرسنگی میکنید. شما مثلا چندین ساعت مشغول یک کار مهمی بودید، نتونستید غذا بخورید و حالا حس میکنید که معدتون داره فشرده میشه، معدتون داره جمع میشه، احساس ضعف توی معدتون میکنید. میگه اون گرسنگی فیزیکی واقعیه، یعنی بدن شما کمبود غذا داره و نیاز داره که اون موقع بهش غذا برسه، مواد معدنی برسه، ویتامین و پروتئین برسه و به شما با همون احساس گرسنگی دادن نشون میده که الان نیاز به غذا داره. وقتی که شما واقعا گرسنتون میشه و واقعا میدونید، مطمئنید که الان گرسنتونه و باید غذا بخورید، میگه اون موقع شما برید سر یخچال. به خاطر همین میگه یه صندلی برای نشستن هم با خودتون ببرید. میگه برید سر یخچال و هر آنچه که دوست دارید رو بخورید بدون هیچ محدودیتی. میگه این احساس گرسنگی وقتی تو شما ایجاد میشه، شما هر آنچه رو بخورید میسوزونید، تبدیل به انرژی میکنید و اصلاً باعث ایجاد چاقی تو بدن شما نمیشه. میگه ولی یه گرسنگی احساسی داریم، احساس ترس داریم، احساس نگرانی داریم، احساس استرس داریم، یا احساس خیلی شاد داریم، یعنی به خاطر یه خبر خوش، یه اتفاق خوشایند خیلی شاد شدیم و احساس خوشایند زیادی داریم، یا غم داریم. میگه تو اینجور مواقع ما میریم سراغ خوردن و شروع میکنیم به خوردن و چون ذهنمون، مغزمون جای دیگه‌ایه، توجهش روی چیزهای دیگه‌ایه و اصلا ما توجه به خوردن نداریم و هر آنچه که دم دستمون میاد رو میخوریم، حتی بیشتر از زمانی که واقعا گشنمون میخوریم. چون واقعا هم گشنمون نیست، اون خوردن باعث چاقی میشه، باعث ایجاد چربی توی بدن میشه و باعث بیماری میشه. تو این کتاب میگه که اگر شما هدفتون لاغری، جذابیت، زیبایی و شادی و نشاط هستش، با گفتن این جمله که من خیلی چاقم، من خیلی لاغرم یا من خیلی زشتم، نمیتونید به هدفتون برسید. شما باید اون هدفتون رو با ایجاد باورهای ذهنی، با تغییر افکارتون ایجادش بکنید و از بین ببرید، نه با خوردن. میگه ویژگی میل به خوب دیده شدن، زیبا دیده شدن، خوش‌اندام دیده شدن ربط به درون شما داره، نه ربط به ظاهر شما. میگه احساس چاقی ربطی به اندازه و سایز بدن شما نداره، احساس لاغری هم ربطی به اندازه و سایز بدن شما نداره. هر دوی این احساسات حالات درونی مغز و قلب شما رو نشون میده. میگه وقتی شما هدفت لاغریه یا زیباییه ولی از اندام خودت خوشت نمیاد، از چهره خودت خوشت نمیاد، در واقع قلب و مغز شما در دو جهت مخالف دارن حرکت میکنن و شما به هدفت نمیرسی. حتی اگر لاغر هم بشی، خوش‌اندام بشی، هم باز خودت رو چاق میدونی.
اگر مثلا بعد از 6 ماه یا 1 سال 2 سال یه دوستی که مدت هاست ندیدی شما رو ببینه و بگه چاق شدی، شما با اینکه خوش‌اندامی واقعا حس میکنی چاقی، چون حرف اونو باور میکنی. میگه همه ما طبق تعاریف جامعه، طبق نگرش جامعه و همینطور طبق نگرش و باورهای خودمونه که خودمون رو چاق یا خیلی لاغر یا خیلی زشت میدونیم. در حالی که اگه شما یادتون باشه، حالا اونایی که سنشون بالاتره میدونن که سالهای گذشته تو این مجله های مد فقط کسانی بودن که خیلی لاغر و خوش‌اندام بودن، ولی الان ما توی مجله های مد، حتی توی مانکنا، توی مدلا، خانم های چاقی رو میبینیم که مدل لباسن، مدل مجلات هستن و الان نگرش جامعه فرق کرده و خانم جین انراس هم همینو میگه شما مطابق با باورها و نگرش جامعه است که شما خودتون رو لاغر یا چاق یا زشت فرض میکنید. مثلا اگر دقت کرده باشیم وقتایی که ما خیلی شادیم یا مثلا منتظر سریال مورد علاقمون هستیم، منتظر فیلم مورد علاقمون هستیم، سینما میخوایم بریم یا فوتبال میخوایم تماشا کنیم، دیدیم که حتما باید ما یه چیزی بخوریم. یعنی انواع و اقسام پفک، چیپس، میوه، نوشیدنی، کلا و هر آنچه که دوست داریم رو تخمه میخریم برای اینکه زمانی که داریم اون فوتبال یا فیلم رو تماشا میکنیم یا تو سینما نشستیم حتما همراهش یه چیزی بخوریم. چرا؟ برای اینکه بهمون لذت میده، برای اینکه حس میکنیم که الان یه زمانیه که خیلی شادم و چون شاد هستم باید این شادیمو با خوردن چند برابر کنم. میگه اون گرسنگی احساسیه که شما انجام میدید و اون باعث ایجاد چاقی تو شما میشه. و در واقع خانم جین انراس اینو میگه اگر شما از اندام خودتون راضی نیستید، خودتون رو خیلی چاق، خیلی لاغر یا خیلی زشت میبینید، در واقع شما فقدان عزت نفس یا حرمت نفس دارید، کمبود اعتماد به نفس دارید، کمبود محبت دارید و میخوای خودتون رو از دید دیگران زیبا ببینید، از دید دیگران خوش‌اندام ببینید. به خاطر همون میگه خیلی ها میرن عملهای زیبایی میکنن، میلیون ها دلار خرج میکنن برای اینکه از دید دیگران زیبا دیده بشن، یا میرن لیپوساکشن میکنن، رژیم های سخت به خودشون میدن برای اینکه اندامشون خوب بشه، دیگران اونها رو خوش‌اندام بدونن. و میگه اینها کسایی هستن که حتی اگر خوش‌اندام هم بشن، حتی اگر زیبا هم بشن، بعد از میلیون ها دلار هزینه کردن، باز هم خودشون رو زیبا نمیبینن، باز هم خودشون رو خوش‌اندام نمیبینن، باز هم از خودشون ناراضی هستن، حتی اگر دیگران بگن شما خوب هستی. به خاطر همین میگه اگر شما بدنتون رو خوب بشناسید، احساسات بدنتون رو خوب بشناسید و فرق بذارید بین گرسنگی فیزیکی و گرسنگی احساسی، اون موقع به راحتی وقتی که واقعا گرسنتون میشه هر آنچه که دوست دارید رو بخورید. توی پیشگفتاری کتابم میگه هر کاری میخواید بکنید، فقط رژیم نگیرید. شما اون موقع هر آنچه که میخواید رو میخورید و اون تو بدن شما به انرژی و سوخت تبدیل میشه. میگه ولی وقتی که واقعا گرسنتون نیست و از روی احساساتی که براتون گفتم، نام بردم، از روی اون احساسات میخواید بخورید، اون موقع دست از خوردن بردارید، چون خوردن کمکی به شما نمیکنه برای از بین بردن استرس، برای کم کردن نگرانی یا برای شادتر کردن شما. میگه شما اگر نگران هستی، استرس داری یا ترس داری، شما باید با ذهنت بر اونها غلبه بکنی و اونها را از بین ببری، نه با خوردن. وقتی که شما احساس چاقی میکنی و رژیم های سخت میخوای بگیری، میگه اون موقع است که انگار شما یه قیچی برداشتی و داری تمام زندگیت رو قیچی میکنی. یعنی تمام زندگیت تحت تأثیر رژیم گرفتن شما قرار میگیره. چون شما میخوای رژیم بگیری، یه سری غذاها نباید پخته بشه، یه سری غذاها نباید خورده بشه، یه سری مواد غذایی نباید خریده بشه، یه سری رستوران ها نباید رفته بشه،
یه سری مهمونی ها نباید گرفته بشه، نباید رفته بشه. میگه انگار که شما یه قیچی گرفتی و کل زندگی تو داری قیچی میکنی تا به اون شکل مورد علاقه خودت در بیاری. و ممکنه به شما احساس خوبی بده که هرچند به خود شما هم احساس خوبی نمیده، ولی اطرافیانتون رو آزار میده. خانم جین اندراس حدود 1491 خانم رو به مدت 8 سال مورد آزمایش قرار داد و بهشون قدرتمندیشون، توانمندیهاشون، مهارتهاشون، هنرهایی که داشتن رو بهشون یادآوری کرد. یعنی گفتش که شما بگید که چه توانمندیهایی دارید، چه هنرهایی دارید، چه قدرتی دارید، چه کارهایی میتونید بکنید. به مدت 8 سال اینها رو تحت آزمایش قرار داد و بعد از 8 سال اونها خودشون فهمیدن، اینو درک کردن که تمام اون چیزهایی که میخوان داشته باشن رو دارن، ولی فکر میکردن که با لاغر شدن، با زیباتر شدن، با خوش‌اندام شدن میتونن بهشون برسن، در حالی که آلردی اونا رو همه رو داشتن تو خودشون. وقتی که شما توانمندی های خودت رو ببینی، مهارت هات رو ببینی، علاقمندی هات رو ببینی و روی اونا کار بکنی، دیگه اصلا اندام فیزیکی شما برای شما مهم نخواهد بود. و وقتی مهم نباشه، با درست خوردن و در زمان مناسب خوردن شما همیشه اندام فوق‌العاده و دلخواهتون رو خواهید داشت. میگه بعضی وقتا شما واقعا احساس انزوا و تنهایی میکنید. اون موقع از روی اون احساس تنهایی پناه میبرید به خوردن. میرید توی یخچال و کیک میخورید، شیرینی میخورید، نمیدونم آب میوه میخورید، هر چی که میخواید میخورید و اصلا حواستون نیست که دارید به بدنتون ضربه میزنید و بعدش پشیمون میشید. میگه اون موقع اگر احساس تنهایی میکنید، برید بیرون پیاده روی کنید، برید قدم بزنید، برید با همسایتون صحبت کنید، برید مغازه خرید کنید و با اون کسایی که اونجا دارن خرید میکنن صحبت بکنید. خودتون رو از احساس تنهایی و انزوا در بیارید. برید به دوستتون زنگ بزنید، به خانواده زنگ بزنید، باهاشون صحبت بکنید. میگه اون احساس تنهایی و انزوا رو سعی کنید که با یه روش‌های دیگه‌ای از خودتون دور بکنید، نه با خوردن. به خاطر همین میگه حتما فرق بذارید بین گرسنگی فیزیکی و گرسنگی احساسی. میگه وقتی به اینجا که میرسید، اون موقع قلب و مغز شما همراستا در یک جهت میشن و اون موقع است که شما وقتی که به گرسنگی احساسی توجه نکنی و در مواقع گرسنگی فیزیکی هر آنچه که میخوای رو بخوری، اون موقع شما به هیچ عنوان چاق نمیشی و همیشه خوشندام، زیبا و مورد علاقه خودتون میمونید. و یه چیز دیگه ای که اینجا من میخوام مطرح بکنم اینه که ما سعی بکنیم که خودمون رو بیشتر دوست داشته باشیم، خودمون عاشق خودمون باشیم، چه از لحاظ ظاهری و فیزیکی و چه از لحاظ درونی. بگردیم پیدا کنیم ببینیم چه توانمندی هایی داریم، چه مهارت هایی داریم، چه قدرتی داریم، چه هنرهایی داریم. آیا خوب صحبت میکنیم؟ آیا هنر گلکاری داریم؟ هنر خیاطی داریم؟ آیا بلدیم یه چیز رو خوب آموزش بدیم؟ آیا معلم خوبی هستیم؟ یا حتی اگر خانم خانه‌دار هستید هم ببینید آیا با بچه هاتون رفیقید؟ طوری با بچه هاتون صحبت میکنید، احترام میذارید که بچه هاتون هم با شما همون احترام رو میذارن؟ بچه هاتون میان هر مسئله مشکلی دارن رو مثل یه دوست با شما مطرح میکنن؟ آیا خانواده گرم و صمیمی ایجاد کردید؟ همه اینا به خاطر وجود شما تو خانواده است. یعنی وجود شما توی خانواده مهمترین عامل ایجاد یه خانواده گرم و صمیمیه. ارتباط خودتون رو با درون خودتون که همون خدای درونتونه بیشتر بکنید تا عاشق خودتون بشید. شما وقتی که با درون خودتون دوست بشید، با خدای درونتون ارتباط پیدا بکنید، اون موقع است که نه تنها عاشق خودتون میشید بلکه عاشق تمام مردم دیگه هم میشید. یعنی دیگران رو دوست دارید، زیباییشون رو میبینید. چرا؟ برای اینکه شما عاشق خودتی و منتظر نیستی که دیگران شما رو تحسین کنن. منتظر نیستی که همسرت به شما بگه چقدر امروز زیبا شدی. همین که خودتون تو آینه خودتون رو تماشا میکنید و خودتون رو دوست دارید،
زیبایی خودتون رو میبینید، چه از لحاظ درونی چه از لحاظ بیرونی، اون موقع دیگه نیاز ندارید که کسی شما رو تحسین بکنه، کسی عاشق شما باشه، کسی عاشقانه با شما صحبت بکنه. هرچند عاشقانه صحبت کردن و عشق ورزیدن و تحسین کردن خوبه ها، اینا رو من انکار نمی کنم، خیلی هم خوبه که آدم تحسین بشه، آدم جملات عاشقانه بشنوه، ولی اگر هم نشنیدید، اگر هم تحسین نشدید، براتون مهم نمیشه. چرا؟ چون شما عاشق خودتون هستید، چون شما خودتون رو دوست دارید، چون شما خودتون رو همونطور که هستید پذیرفتید. میگه وقتی که شما به احساسات درون خودتون توجه بکنید و بشناسید این احساسات رو، اون موقع دیگه خیلی بهتر با خودتون رفتار میکنید. یعنی شما دیگه هویت خودتون رو به ظاهر و سایز اندام و بدنتون ربط نمیدید، گره نمیزنید. چون هویت شما نه به چاقیه، نه به لاغریه، نه به زیباییه، نه به زشتیه، اصلا به اندام فیزیکی، به فیزیک شما ربط نداره. هویت شما درون شماست، شخصیت شماست، وجود شماست. شما وقتی هویت خودت رو بشناسی، وقتی که درون خودت رو بشناسی، احساسات خودت رو بشناسی، اون موقع خیلی بهتر میتونی با بدن فیزیکی خودت رفتار بکنی و بدن فیزیکی خودت رو سالم، جوان، زیبا و خوش‌اندام ببینی و واقعا هم وقتی نگرشت و باورهات نسبت به خودت عوض بشه، واقعا همین اتفاق برای بدن شما میفته. امیدوارم این فایل مورد توجه همتون قرار گرفته باشه. براتون آرزوی موفقیت، سلامتی و شادی میکنم. خدا نگهدار تا ویدیوی بعدی.